یک ربات تلگرامی میخوایم بسازیم با استفاده از N8N و OpenAI یا همون ChatGPT خودمون. خروجیش یه چیزی میشه شبیه به این که میتونیم با چت بکنیم، فارسی یا انگلیسی فرقی نداره. میتونم بگم سلام، مثل ChatGPT عمل میکنه. هر سوالی میتونید ازش بپرسید. مثلا میپرسیم ایران چند استان دارد، یا مثلا میتونیم دستور پخت غذا رو بپرسیم. میتونیم بپرسیم بریم که انجامش بدیم. سلام، امیدوارم خوب باشید. امروز میخوایم توی 4 گام اصلی با همدیگه یک ربات تلگرامی بسازیم با استفاده از N8N و OpenAI یا همون ChatGPT. تمام مراحل رو با هم میریم، یعنی ساخت اکانت N8N، ساخت اکانت ChatGPT، گرفتن API و اینها. 4 مرحله که بهتون گفتم با ساخت ربات تلگرامی شروع میشه. مرحله اول پس ساخت ربات تلگرامی. توی تلگرامتون سرچ کنید بات فادر، یعنی پدر تمام بات هایی که توی تلگرام هست. بعد از اینکه پیداش کردید، خب معروفه، سریع پیدا میکنید. دقیقا همین آیکون رو هم داره، چند ساله، و میتونید اینجا استارت بکنید و ربات خودتون رو بسازید. تا 20 ربات رو رایگان با پلن رایگان تلگرام میتونید بسازید. اینجا ازم میپرسه که اسم ربات چی باشه. مثلا اسمش رو میذارم بهزاد N8N بات. البته اینو قبلا ساختم، احتمالا بهم ارور میده. نه، میگه که اوکیه، N8N بات درسته. بعد از اونم میاد میگه که یه دونه آیدی برای رباتت انتخاب بکن. این رو هم می‌نویسم بهزاد AI بات. این هم میشه آیدی. آها، اشتباه کردم. اینجا باید به طور مثال من اینو بردارم. آیدی که میخوایم طبیعتا توش نباید هیچ فاصله ای باشه. حالا ما آپر کیس هم میذاریم، بعدا خودش لور کیس میکنه. میشه آیدیمون این already taken، یعنی قبلا استفاده شده، احتمالا خودم ساختم. این رو استفاده میکنیم. این رو هم میگه already taken. این یکی ساخته شد. بعد از اینکه ساخته میشه یه دونه توکن به شما میده که اینجا هست و میتونیم استفاده بکنیم توی مراحل بعدی. و خود ربات هم که اینجاست میتونید استارت بزنید و باهاش چت بکنید، ولی خب طبیعتا الان جوابی نمیده. این مسیر دیگه ای هم که میتونید استفاده بکنید از بات فادر اینه که اگر این گزینه اوپن اومده بود، یه فضایی داره که انگار که یو آی گذاشتن براش و میتونی اینجا راحت تر با رباتت کار بکنی. مثلا وارد که میشی اینجا توکنت رو داره، یه مقداری هم حالا مسائل امنیتی رو توش رعایت کردن و بعد حتما روش کلیک بکنی که توکن رو نمایش بده. میتونی مثلا روش کلیک نکنی، همونطور که نمایش نمیده فقط توکن رو کپی بکنی. این توکن رو میخوایم. حالا این توکن چیه؟ شما فکر کن میلیون ها ربات ساخته شده توی تلگرام و طبیعتا وقتی میخوایم صداشون بزنیم، باشون ارتباط برقرار بکنیم، باید یه اسم یکتایی داشته باشن. این توکن اینجوری بهش فکر بکنیم که داره اون نقشه رو بازی میکنه. اوکی، پس گام اول رو انجام دادیم، میریم سراغ گام دوم. توی گام دوم میخوایم بریم سراغ ساخت اکانت N8N. از اکانت رایگانش استفاده میکنیم. اکانت رایگانش هم فقط 14 روز ترایال داره و میتونید استفاده بکنید، ولی خب مسئله نداره. بعدا در مورد این صحبت میکنیم که چطور بیش از اون 14 روز هم بتونیم استفاده بکنیم. میریم توی سایت N8N n8n.io آدرس سایت هست. کافی یک جیمیل داشته باشید و با اون جیمیلتون میتونید بیاید این دکمه get started رو بزنید و میاد توی فضای ابری خود N8N براتون یه
فضایی رو ایجاد میکنه، باید اطلاعات رو بدید و با استفاده از اون دسترسی داشته باشید به N8N. من اینجا اسمم رو تایپ میکنم، ایمیل آدرس رو هم همین ایمیلی که الان دارم ازش استفاده میکنم رو مینویسم. confirm ایمیل آدرس کمپانی ایمیل. اوکی، اینجا ایمیل میخواد. من اشتباهم فکر کردم اسم فامیل میخواد. دو تا ایمیل رو اینجا پس وارد میکنیم، یه پسوردم اوکی استرانگ پسورد خودت رو استفاده میکنیم. یه دونه اسمم بعد برای اون فضای ابری که میخواد برامون ایجاد بشه بسازیم. فرقی نداره چی باشه. من برای اینکه میدونم قبلا به حساب انیتر رو ساختم، هی تکرار میکنم که مشکلی پیش نیاد. این هم میگه نیوزلتر رو، این هم که باید بگیم انسان هستیم و start my 14-day trial. خب چند سوال ازتون میپرسه. یه چیزی بگم، سابقه انیتن برمیگرده به سال 2019 که توی آلمان این میتونیم بگیم نرم افزار تحت وب معرفی شد و باهاش یه سری اتوماسیون انجام میدن. پس بنابراین بیشتر مشتریاشون سازمان ها بودن. الان افراد هم طبیعتا از انیتن استفاده میکنن و شهرت انیتن حدودا یک سال خورده بعد از اضافه شدن حالا LLM ها به اون ورک فلو ها خیلی زیاد شد. این سوالایی که اینجا میپرسه ازتون واقعا میشه بهش اهمیتی نداد، برای اونهاست. من فقط چند گزینه رو میزنم میریم جلو، مهم نیستن واقعا. و تمام. یه دونه ایمیل هم همون ایمیلی که داده بودیم رو اینجا وارد میکنیم. نه، این اصلا گفته که برای همکارانت مثلا اینوایتشون بکن، این لازم نداره. اینو اسکیپ میکنیم و استارت اتوماتینگ رو میزنیم و میریم سراغ N8N. پس گام دوم ساخت اکانت N8N هم انجام شد. گام سوم میشه ساخت اکانت ChatGPT. خب برای ساخت اکانت ChatGPT میزنیم chatgpt.com و همونطور که توی مرحله قبل گفتم با یک اکانت جیمیل میتونیم اکانت N8N رو بسازیم که از اونقدر هم نیاز نداشتیم. اینجا هم ساین اپ فور فری رو توی سایت chatgpt.com میزنیم و برای ادامه دادن کانتینیو ویت گوگل رو میزنیم که با همون اکانت جیمیلمون که انتخابش بکنیم اکانت ChatGPT مون ساخته میشه. اسمتون ازتون میپرسه که اینجا گفته بود ماه، اینجا گفته روز و این هم مثلا تاریخ تولدمونه وارد میکنیم و عملا اکانتمون ساخته میشه. میریم توی همون فضای معروف ChatGPT. قبل از اینکه برگردیم به N8N این رو باید بگم که ChatGPT که الان ساختیم نیازش داریم برای اینکه API کی رو توی مراحل بعدی بگیریم. خب ما ربات تلگرام رو ساختیم، اکانت N8N رو هم ساختیم، ChatGPT رو هم ساختیم. حالا میریم سراغ این که یه دونه ورک فلو جدید توی N8N بسازیم و کارمون رو شروع بکنیم. خب این سفر رو میبندیم، نیازی بهش نداریم. توی این فضا که هستیم این ساید بار رو میتونید باز کنید، اینجا ببینید و یه دونه ورک فلو میتونید با این دکمه‌ای که گفته create work flow شروع بکنید. برای ورک فلو شما گره مشخص میکنید و فلوتون رو طراحی میکنید. اولین گره‌ای که توی هر ورک فلوی باید باشه گره تریگره، یعنی تریگر
به معنی ماشه است، یعنی اون چیزی که فلو رو شروع میکنه. خب من روی این مثبت کلیک میکنم. ما توی تلگرام میخوایم کار بکنیم، بنابراین سرچ میکنم تلگرام، گزینش میاد. وقتی ورک فلوتون خالی باشه سرچ که میکنید تمام تریگر ها رو اول براتون نشون میده. اکشن های دیگه هم وجود داره، ولی ببینید تریگر ها اونایی هن که این علامت سابقه قرمز رنگ رو اینجا دارن و بقیهشون رو احتیاجی نداریم. از بین اینها باید بگیم توی چی تریگر بشه، فلومون، ورک فلومون با چی شروع بشه. و ما میخوایم طبیعتا وقتی شروع به چت میکنیم با رباتمون این اتفاق بیفته، پس میذاریم آن مسیج و ساخته میشه و این نما رو به شما نشون میده ساخته شده. یعنی اینکه اینجا این تبدیل میشه به تلگرام. دو بار که روش کلیک بکنید دو مرتبه برمیگردید به همون صفحه‌ای که بودید. اینجا یه نکته مهم داره، میگه که کردنشیال تلگرام رو اینجا وارد بکنید. کردنشیال یعنی همون مشخصات اون رباتی که موقع بستش بکنی، همون توکنی که گرفته بودیم اینجا، همون چیزی که اینجا بود و یه اسم طولانی بود و ما هم کپی رو زده بودیم. اینجا دراپ داون رو باز میکنیم، create new credential رو میزنیم، access token رو اینجا پیست میکنیم. چون ممکنه در آینده ربات‌های دیگه هم بسازید، حتما اسم بذارید برای اون کردنشیالی که میسازیدش. من اسم ربات رو برمیدارم و این هندلرش رو اینجا بذاریم بهتره. به حساب ای بات رو اینجا می نویسم که گمش نکنم. دقیقا هم سعی میکنم شبیه به همون درست نوشتم. خب کردنشیال رو هم اضافه کردیم. سیو نکنید، این ارتباطی نداره که اصلا بخواد سیو بشه. این پیغام سبز رنگ رو هم میگیره. پس ما فلومون رو شروع کردیم از اون رباتی که ساختیم، الان اینجا استفاده کردیم برای گام نخست. بیایید بررسی بکنیم خب این گام نخسته به چه دردی خورده برامون تا اینجا. ما این ربات رو سرچ بکنیم اینجا. استارتش رو هم زدیم. من اینا رو بیارم همه رو توی یک صفحه، اینو بذارم کنار این که بتونیم ببینیم چه اتفاقی میفته. انیتن رو ورک فلوی که تا اینجا داریم رو سیو میکنیم. این اکزیکیوت ورک فلو رو که بزنید فلوتون شروع میکنه به کار کردن، منتها یک بار ران میشه و متوقف میشه. الان داره گوش میده به اینکه آیا تریگر اتفاق میفته یا نه. تریگر ما هم این بود که توی ربات مثلا پیام بدیم. من اینجا بنویسم سلام و سند بکنم، این ران شد و میگه ساکسسفولی اکزیکیوت شد این یه دونه نود اون. پس تا اینجا همه چی درسته، یعنی ربات وصل به ورک فلو. منتها در ادامه مسیر بقیه کار رو باید طراحی بکنیم. نود اول رو ساختیم، میریم سراغ نود بعدی. وقتی روی مثبت کلیک میکنید خودش اینجا بهتون گزینه‌ها نشون میده. همین AI رو روش کلیک بکنید و AI agent رو انتخاب بکنید. AI agent رو که انتخاب میکنید یک نود بزرگ به شما میده که میتونه سه تا جزء داشته باشه داخل خودش، که یکیشون میبینید اینجا یه ستاره قرمز رنگ داره، منداتوریه یعنی الزامیه، حتما باید این رو براش تعریف بکنید. یعنی شما اگر اینجا بیای هر تنظیماتی رو انجام بدید تا وقتی که این رو تعیین نکرده باشی توش کار نخواهد کرد. حالا به هر حال من میام تو این نود اصلی، اینجا ببینید قرمز شده. این نود اصلی مثل یه هوش مصنوعیه که میگه که خب یه چیزی ورودی به من بده که من بتونم تحلیلش کنم به تو پاسخ بدم. اینجا که اسمش هم هست پرامپت یا یوزر مسیج، دقیقا همون ورودی رو باید بهش بدیم. الان هم قرمزه چون که گفته که نگاه بکن به چت تریگر قبل من، اگر که یه چیزی جنس چت بود من رو این شکلی مطلع بکن و پیام رو به من بده. ما تریگر قبل از این مرحله رو یه دونه نود تلگرام گذاشتیم، پس اینجا نمیتونه خود به خود وصل بشه. من میام اینجا میذارم روی define below و میام توی اون خروجی که تا الان از تلگرام گرفتیم و اینجا نشونش میده
این تکست رو برمیدارم. ببینید زیر چت، یعنی چت خودش یه دونه نود مجزا، زیرش یه دونه تکست داره. این رو درگ اند دراپ میکنیم میذاریم همینجا. این الان تا این قسمت کار کلیت این نود برای خود نود تا اینجا همه چی درسته، ولی اگر اکزیکیوت بکنم قطعا ارور میگیرم. چرا؟ چون گفتم اینجا این نود چت مدل منداتوری و بعد براش ایجادش بکنیم. برای این کار میریم توی چت جی پی تی، ولی اینجا کاری نداریم. یه دونه صفحه جدید باز میکنیم، اسمش هست platform.openai.com اگر اشتباه نکنم، اگر .ai نباشه که نیستم. خودش ساین میکنه، ولی بعضی موقع هم اینطوریه ساین نمیکنه و شما باید لاگین رو بزنید و دقیقا با همون اطلاعاتی که اکانت چت جی پی تی تون رو ساختید و اینجا داریدش میتونید لاگین بکنید و برید توی platform.openai.com که اونجا میخوایم API کی بگیریم برای اینکه وصلش بکنیم به ربات و ورکفلو. الان من لاگین شدم با یک کلیک روی همون جیمیل لاگین شدم و توی قسمت داکس هستم. باید بیام توی داشبوردم و برای این کار لازمه که این استارت بیلدینگ رو بزنیم و بهتون میگه یه ارگانیزیشن بسازید، یعنی اینکه شما اوکی platform.openai رو اومدید داخلش، حالا یک سازمانی رو اینجا معرفی بکن که یعنی من دارم اینجا کار میکنم. این رو هم انتخاب میکنیم. میگه تیم رو دعوت بکن که نیازی بهش نداریم. اولین API کی رو هم میخواد به همون بده، اسمش رو میذاریم دقیقا بهزاد N8N bot یا نه بگیم API for N8N و generate API key. API key اینجا براتون اومد، کپی میکنیم و دیگه کارمون با این قسمت تموم شد. برمیگردیم به همون N8N. اینجا چت مدل رو پلاس رو میزنیم، سرچ میکنیم OpenAI و دقیقا مثل قسمت قبلی که کردنشیال برای تلگرام میخواست، اینجا هم کردنشیال میخواد. اینجا کرییت رو میزنیم و API کی. این هم آپشناله، لازم نیست وارد بشه. این هم خودش از قبل پر شده و فقط شما کافیه که سیف رو بزنید که این کردنشیال رو بشناسه برای شما. این مرحله هم به پایان رسید. طبیعتا نمیخوایم سیف بکنیم و این ارور الان با ران کردن فلو رفع میشه. من این اکزیکیوت رو بزنم، الان ببینید داره گوش میده که ما یه پیامی رو بفرستیم توی تلگرام. من 2 مرتبه نویسم سلام و ران شد. همه چیز اینجا تیک سبز خورد، ولی خب اتفاق نیفتاد، هنوز با همون چت نمیکنه که طبیعیه. این رو باز میکنیم، خروجی رو بهتون نشون بدم. ما بهش پیغام دادیم سلام، سلام رو اینجا براش ارسال کرد و یه آتپوت بهمون داده، یعنی وصل شده به اون چت جی پی تی و یه دونه خروجی به ما داده، گفته سلام چطور میتونم کمکتون کنم. اوکی. خب من میخوام کاری که بکنم اینه که این چطور میتوانم کمکتون کنم رو توی تلگرام به من جواب بده. روی این نوت کلیک میکنم، سرچ میکنم تلگرام و خب میبینید تریگر ها رو دیگه نمیاره، چون میدونه که ما وسط فلویم. تریگر ها رو این پایین کلپس هم کرده، همه رو جمع کرده، نشونه اون نمیده. واقعا هم نمیخوایمشون. اینجا میخوایم فقط send text message باشه. میتونید سرچ بکنید همینجا، یعنی الان اومدید سراغ نودهای مربوط به تلگرام، میتونید بگید که تکست مسیج، مثلا send text message، روش بزنید نوده ایجاد میشه. اینجا یه سری اطلاعات از شما میخواد. الان نوده ایجاد شده، منتها باید تنظیماتش و اون اطلاعاتی که میخواد رو بهش بدید که مهمترینش چت آیدیه و تکست. تکست منظورش چیه؟ خب همونی که داره جواب میده دیگه، همونی که چت جی پی تی اومد جواب داده چطور میتوانم کمکتان کنم. پس از این سمت چپ که حالا خروجی نود قبلیه،
یا نودهای قبلیه، این رو فقط درگ اند دراپ میکنیم میاد توی قسمت تکست. اوکی، شناخت سبزم شد و هیچ مشکلی نداریم. چت آیدی چیه؟ نودهای قبلی یکیش در مورد تلگرام تریگر توش یه سری اطلاعات داره در مورد چتی که ایجاد شده اینجا و چت آیدی هم توشه. همون چت آیدی رو اینجا بذارید و حالا اگر اکزیکیوت بکنید ببینید که خروجی داد و دقیقا هم میاد اینجا بهتون پاسخ میده. حالا من این جمله تبلیغاتی نیتن رو اینجا نمیخوام. توی همین نودی که هستیم، همین جایی که هستیم، یعنی همین اینجا توی قسمت add field append anything attribution رو و تاگل باتنش رو آف میکنیم. یه علامت مثلث زرد میاد توی فلو هم یه مثلث میاد، یعنی که یه تغییری ایجاد شده و من بعد از اون تغییر هنوز ران نشدم. اوکی، من میام شما رو ران میکنم و میگم سلام. ران شد به خوبی و جواب داد. شما ربات تلگرامتون رو ساختید. حالا برای اینکه دائما در حال شنیدن باشه و شما بتونید باهاش ارتباط برقرار بکنید، کافیه این دکمه تایل باتن اینجا که الان روی حالت این اکتیو هست رو اکتیو بکنید. به این هم فعلا کاری نداریم. اینها رو من میبندم، بعدا شاید توی ویدیوی دیگه در مورد اینها صحبت کردیم. الان ربات وصل به نیتن و نیتن هم یه نود داره به نام AI ایجنت که اون هم وصل به چت جی پی تی و میتونید باش چت بکنید. سلام جواب میده و علیکم السلام. او فهمید که یعنی نفهمید در از که فارسیه و فکر کرد عربی. اینو میتونید حلش بکنید چون دیگه به این مشکل خوردیم. سریع من اینجا جواب بدم که چه کاری میشه انجام داد، مشکل رو حل بکنیم. میریم توی همون AI ایجنته، یه دونه آپشن داریم سیستم مسیج. اینجا میتونید براش تعریف کنیم که آقا دیفالتتون اینطوری باشه، یعنی مثلا میتونید بهش بگی که هر کی باهات صحبت کرد فارسی بهش جواب بده مگر اینکه من خودش بگه به یه زبان دیگه. من این دیفالت هم میتونه اینطوری باشه که یعنی اون سیستم مسیجی که براش تعیین میکنید میتونید انگلیسی بنویسید یا فارسی، هر جوری که راحتید. من فارسی مینویسم. شما یک دستیار خیلی حرفه‌ای هستی که به زبان فارسی صحبت میکنی. دیگه چی بهش بگم؟ همین، فعلا همین. نیاز به ذخیره و این هم نداره. هر تغییر میدید اینو ببندید، یعنی بک تو کنواس رو بزنید، این اینجا ذخیره شده. خب این مثلث زرد رو هم گفتیم به خاطر اینکه تغییری دادیم هنوز رانش نکردیم. اوکی، من ذخیره میکنم. یه بار دیگه اکزیکیوت رو میزنم و این بار انگلیسی می‌نویسم های، ببینم چیکار میکنه. فارسی جواب داد به خاطر اون تنظیماتی که بهش دادیم. اگه اون تنظیمات نبود های که میگفتی انگلیسی جواب میداد. اوکی، پس ما الان این رو داریم. من 2 مرتبه میذارم روی حالت اکتیو و شروع میکنم باش چت کردن. سلام، اسم من بهزاد است. چه اتفاقی میفته؟ میگه که سلام بهزاد جان فلان. حالا همین الان میخوام ازش بپرسم اسم من چیه؟ میگه من اطلاعاتی ندارم. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که من اینو ایناکتیو کنم. توی این فلو ما چت مدل رو بهش دادیم، مموری رو ندادیم. برای مموری فقط کافیه همین فعلا همین سیمپل مموری رو استفاده بکنیم. خودش به صورت دیفالت میگه اون پنجره حالا کانتکسی که توی حافظش نگه میداره و حالا توکن ها رو رد و بدل میکنه بین چت جی پی تی و اینجا 5 تا باشه، یعنی تا 5 تا پیام قبلی رو به خاطر میسپره. اوکیه، فعلا با همین عدد 5 پیش بریم. منتها این چیزی که اینجا قرمز رنگ شده عملا اروره، این رو هم رفع بکنیم. ببینید این فیلد مربوط به سشنیه که حالا اون چت توش اتفاق میفته، یعنی یه همچین چیزی رو میخواد از ما. پیچیده‌اش نکنیم، اینو فقط بذارید روی define below و همون چت آیدی بود استفاده کردیم، همون رو
اینجا توی قسمت کی بذارید و تمام ذخیره بکنید، اکزیکیوت بکنید یک بار. این برای تسته که ببینیم همه چیز درست کار میکنه. حالا اکتیوش میکنم و شروع میکنم چت کردن. خب حالا همین الان ازش میپرسیم اسم من چیه. این مشکل هم پس حل شد. خب شما یک ربات تلگرامی ساختید با استفاده از اوپن ای یا همون چت جی پی تی و N8N. آموزش های بعدی که خواهیم داشت کاربردهای دیگه است. این یه مثال ساده و البته کاربردی برای استفاده از N8N هست. این نکته رو هم بگم که شما 14 روز ترایال دارید وقتی این اکانت رو میسازید و بعد از 14 روز دسترسیتون قطع میشه به این فضایی که براتون ایجاد شده. مثلا من این فضایی که الان دارم اسمش اینه، بعد از 14 روز دیگه به این فضا دسترسی نخواهم داشت. که توی آموزش های بعدی در مورد این صحبت می‌کنیم که چه راهکارهایی وجود داره که کماکان که نه، یعنی بعد از این 14 روز هم دسترسی داشته باشید یا اصلا نیتن رو روی سیستم شخصیتون استفاده بکنید یا روی یک سرور حالا مناسبی توی اینترنت استفاده بکنید. ممنون که همراه بودید. وقت خوبی داشته باشید. خداحافظ.